اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والشمس وضحاها. سوگند به خورشید و روشنی آن. والقمر اذا تلاها. و سوگند به ماه هنگامی که بعد از آن درآید. والنهار اذا جلاها. و سوگند به روز هنگامی که آن را روشن و جلوه‌گر کند. واللیل اذا یغشاها. و سوگند به شب هنگامی که او را بپوشاند. والسماء وما بناها. و سوگند به آسمان و به آنکه آن را بنا کرد. والارض وما طحاها. و سوگند به زمین و به آنکه آن را گسترانید. ونفس وما سواها. و سوگند به جان انسان و آنکه آن را آفرید و نیکو گردانید. فألهمها فجورها وتقواها. سپس بدیها و پرهیزگاری‌هایش را به او الهام کرد. قد افلح من زکاها. محققاً هر کس نفس خود را تزکیه و پاک کرد رستگار شد. وقد خاب من دساها. و یقیناً هر کس که آن را با گناه آلوده ساخت نومید و زیانکار شد. كذبت ثمود بطغواها. قوم ثمود از روی سرکشی و طغیانشان پیامبرشان را تکذیب کردند. اذ انبعث اشقاها. آنگاه که شقی‌ترینشان برای اقدام به جنایت برخاست. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. پس پیامبر خدا صالح به آنها گفت ماده شتر خدا را با آبش خورش واگذارید. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولی آنها او را تکذیب کردند. آنگاه ماده شتر را پی کردند. پس پروردگارشان به سبب گناهانشان بر سرشان عذاب آورد و با خاک یکسان کرد. ولا يخاف عقباها. و خداوند از سرانجام آن بیم ندارد.